باز هم خوش آمدید بیننده های عزیز به ادامه برنامه صبح فردا و در این قسمت هم که کامنت های شما عزیزان را به خانش خواهیم گرفت و جا داره که از تمامی شما هم سپاسگزاری کنیم از این که هر روز با برنامه خودتان همراه هستین و نظریات نیکتان را برای ما میفرستین. و موضوعی که ما در پیج صبح فردا شیر کرده بودیم این بود که شما در مورد تکنولوژی چه میدانید، دانستنی هایتان را با ما شریک بسازید. و میریم سراغ کامنت ها. بله، اولین کامنت هم از آقای ناصر نوروزی هست که گفته تکنولوژی و یا همان فناوری از دو واژه یونانی تکنو و لوژی ترکیب شده است. تکنو به معنی فن و هنر و لوژی به معنای شناخت است. از این رو تکنولوژی به معنای شناخت فن ترجمه شده است. با ابراز تشکر از برنامه زیبایتان. و ما هم تشکری میکنیم از آقای نوروزی بابت کامنت زیبایشان. و کامنت بعدی هم از آقای سید مصطفی اخلاقی هست که ایشان هم گفته یک پژوهش میدانی در مورد استفاده از نمایشگری های الکترونیکی نشان میدهد که از هر 10 نفر 6 نفر احساس میکند که روزانه وقتشان را بیش از حد در جلوی این دستگاه ها میگذرانند، اما آنها میگویند میخواهند یک زندگی ساده تر و آهسته تر داشته باشند. این پژوهش همچنین رویکرد فناوری به حیطه فردی به سنت و جهانی شدن را بررسی کرده است. 3/4 افراد شرکت کننده گفتند که فکر میکنند جهان با سرعتی بیش از حد برای آنها در حال تغییر است. تشکر از آقای اخلاقی. و همچنان کامنت بعدی هم از آقای عبدالله جهانگیر هست. کامنت بسیار طولانی را هم داده و انشالله که ما وقت داشته باشیم که تمامش را بخوانیم. تکنولوژی یا فناوری علم مهارت که از دو واژه یونانی تکنیک به معنی هنر و مهارت و زیردستی و لوژیک به معنای علم گرفته شده است. اصول، فرایندها و اصطلاحات مربوط به هنرهای برجسته‌تر به خصوص آنهایی که شامل کاربردهای علمی می شوند و از طریق تزویج نفع جامعه به همراه کسب درآمد برای کسانی که به دنبال آن هستند مفید محسوب می شود. اصول واژه‌ای است که امروز توسط فرهنگ لغت، مریان و بستر به صورت قانون، دکترین یا فرضی جامعه و بنیادی قوانین و حقایق طبیعی مربوط به عمل کردن یک دستگاه مصنوعی و یک جزء مانند یک ماده شیمیایی که یک خاصیت مشخصه را به نمایش می گذارد عطا می کند. تعریف می شود فرایند واژه‌ای است که امروزه توسط قانون ثبت اختراع ایالات متحده که توسط دفتر تجارت و ثبت اختراع USPTO هست که منتشر شده است و به صورت مقابل تعریف می شود. واژه فرایند به معنای فرایند هنر یا روش است و شامل استفاده جدید از فرایندها، ماشینها و ابزارهای تولیدی و مواد و ترکیب ها است. اصطلاحات واژه‌ای است که امروزه توسط فرهنگ لغت مریان و بستر به صورت نام، عمل یا فرایند نامگذاری و سیستم یا مجموعه از نمادها علل خصوص در زمینه یک علم، رشته یا هنر خاص تعریف می شود. کاربرد علم واژه‌ای است که امروزه توسط اکادمی‌های علوم، مهندسی و پزشکی ایالات متحده به صورت هر گونه استفاده از دانش علمی برای هدف خاص، چه به منظور به دست آوردن علم بیشتر باشد، چه برای طراحی یک محصول، فرایند یا درمان پزشکی، چه برای اختراع تکنولوژی جدیدتر و یا برای پیشبینی تأثیر کارهای انسان. و تشکری میکنیم از آقای جهانگر هم که یک کامنت بسیار طولانی را هم دادن که ادامه هم میدیم. ساده ترین شکل تکنولوژی توسعه و استفاده از ابزارهای ساده است. کشف ما قبل تاریخ چگونگی کنترل آتش توسط انسان و در ادامه انقلاب نو سنگی منابع قابل دسترسی غذا را افزایش داد و اختراع چرخ به انسان‌ها کمک کرد تا در محیط زندگی خود سفر کرده و آن را کنترل کنند. پیشرفت‌های انجام گرفته در طول تاریخ شامل چاپ فشاری، تلفن و اینترنت موانع فیزیکی در سر راه ارتباطات را کمتر کردند و به انسان‌ها اجازه دادند تا در مقیاسی جهانی به طور آزاد با یکدیگر تعامل داشته باشند. تکنولوژی اثرات زیادی دارد. این پدیده در توسعه سیستم‌های اقتصادی،
پیشرفته تر شامل سیستم اقتصادی جهانی کنونی کمک کرده است و همچنین امکان ظهور طبقه مرفه را نیز فراهم کرده است. بسیاری از فرایندهای تکنولوژی محصولات جانبی ناخواسته به نام آلودگی تولید می کنند و منابع طبیعی را کاهش می دهند که به محیط زیست زمین خسارت وارد نمی کند. اختراعات همیشه ارزش های جامعه را تحت تاثیر قرار دادند و سوالات جدیدی را در زمینه اخلاق تکنولوژی مطرح کردند. نمونه های در این زمینه شامل ظهور مفهوم بازده از نظر بهره برداری انسانی و چالش های مربوط به زمینه اخلاق زیستی هست. و تشکری میکنیم از آقای جهانگیر هم که بابت کامنت زیبایش. بله، و خانم حبیبه میرزایی هم کامنت گذاشتن، گفتن سلام به گرمی بهار، تقدیم دو مجری موفق برنامه صبح فردا و تمام همکاران بخش تکنیک. ما هم خدمت شما سلام داریم. تشکر از اینکه هر روزه بیننده برنامه خودتان هستین. گفته جا داره تشکری کنیم از تهیه کنندگان این برنامه. تکنولوژی، درباره تکنولوژی میتوان تمام دانش، کالاهای، فرایندها، ابزار رویش و سیستم های تعریف کرد و همچنان باید گفت این دانش استفاده از ابزار اساسی است. کشف چگونگی کنترل آتش در پیش از تاریخ و انقلاب نوسنگی بعد از آن. مثال، قبلا ما خبرهای توسط رادیو دنبال می‌کردیم و با گذشت زمان با پیشرفت تکنولوژی فعلا با تلویزیون دنبال می‌کنیم و هزاران سهولت که اینجا سهلت شده، سهولت‌های دیگه ایجاد شده است که اجرای کارهای روزمره ایمان را آسان کرده و با کمترین زمان قابل اجرا هست. تشکر از خانم حبیبه، کامنت زیبایی را دادن. و خانم سارا حسنی هم برای ما امروز کامنت گذاشتن، گفتن سلام به دو گوینده موفق صبح فردا، آقای حسینی و خانم مصباح عزیز. ما هم عرض سلام داریم خدمت شما و آقای حسینی هم سلامتون علیک میگیرن انشاءالله. که گفته تکنولوژی تاثیرات بسیار زیادی بالای پیشرفت یک کشور و اقتصاد آن دارد که حتی تصور یک کشور بدون تکنولوژی غیر ممکن است. اگر لحظه جهان را بدون تکنولوژی و خدماتی که ارائه می کنند در نظر بگیریم، تصور کنید در کدام قرن قرار می گیریم و زندگی چقدر بی‌معنی جلوه می کند. پس تکنولوژی علاوه بر تأثیری که بر پیشرفت زندگی بشر دارد، در حقیقت بر زندگی مرفه، مدرن و معاصر نیز معنی بخشیده است. و تشکری می کنیم از خانم حسنی بابت کامنت زیبایش. بله، و آقای ابوالفضل مصباح هم امروز کامنت گذاشتن برای ما، تشکری میکنیم از ایشان. گفته سلام عرض ادب به دو مجری محترم صبح فردا، آقای حسینی و خانم مصباح. ما هم عرض سلام داریم خدمت شما. و گفته تشکر از برنامه خوب شما و درباره پست شما باید گفت که تکنولوژی سهولت‌های بسیار زیادی را ایجاد کرده است. مثلا در قدیم ما نامه از یک جا به یک جای دیگر ارسال میکردیم و نامه بسیار دیر به آنجا میرسید، ولی الان تکنولوژی سهولت‌هایی را ایجاد کرده است که ما میتوانیم تماس بگیریم در هر وقت و در هر جا که باشیم. تشکر از آقای مصباح. و همچنان از کامنت بعدی هم از خانم هانیه شیرزاد هست، گفته که سلام و عرض ادب به دو مجری عزیز و مهربان ما، آقای حسینی و خانم مصباح عزیز. تشکری میکنیم از خانم هانیه عزیز. و گفتن که به نظر من تکنولوژی عبارتی است که امروزه بسیار زیاد به کار می رود، بخصوص زمانی که از هزاره ها و جینی زید صحبت می شود. اغلب اوقات این اظهارات تحقیرآمیز هستند و نشان می دهند که ما تا چه حد بر تکنولوژی متکی هستیم. با اینکه تکنولوژی در حال نابود کردن دنیاست، با این وجود تکنولوژی از همان روز اول آفرینش در کنار انسان وجود داشته و انسان همیشه به دنبالش بوده است. تعریف تکنولوژی مجموعی از مهارت‌ها، دانش، تکنیک‌ها و تجربیاتی است که انسان به کمک آنها محیط زندگی خود را به منظور ساخت ابزارها، ماشین‌ها، محصولات و خدماتی تغییر می‌دهد تا نیازهایشان را برآورده کند. تشکر می‌کنیم از خانم هانیه. و کامنت بعدی هم بله از آقای اسماعیل رعیت هست و گفته سلام و وقت شما بخیر. من می‌خواستم در مورد گذرواژه یا پسورد معلومات ارائه کنید که چگونه یک رمز امن انتخاب کنیم که به آسانی به خاطر سپرده شود. این مشکل را شاید اکثر دوستا داشته باشد.
تشکر از برنامه های مفید راه فردا و تشکری میکنیم از آقای رعیت. انشالله ما این موضوع را هم در برنامه یک روز رویش صحبت خواهیم کرد. و از کامنت بعدی هم از نیست تیوی گفته که تکنولوژی عبارتی است از روش انجام کارها به وسیله ما. تکنولوژی ابزاری است که به وسیله آن می توانیم به اهداف خود دست یابیم. تکنولوژی اجرای عملی دانش است، ابزاری است که به کمک تلاش و سعی آدمی می آید. تکنولوژی چیزهای بسیاری یا بیشتری از ماشین را در بر می گیرد. چند هویت تکنولوژی یک دیگر غیر از سخت افزار وجود دارد که از جمله به نرم افزار و مهارت های انسانی می توان اشاره کرد. و تشکر می کنیم از نیست تیوی همچنان. و کامنت بعدی هم از آقای محمد اخلاقی هست، همکار همیشگی ما، که برای ما کامنت گذاشتن و گفتن سلام خدمت دو مجری موفق و پرتلاش راه فردا، آقای حسینی و خانم مصبا. ما هم عرض سلام داریم خدمت شما آقای اخلاقی. و گفته در قدم اول تشکر از برنامه ناب شما، سپاس از شما. گفته سوشیال میدیا چیست؟ سوشیال میدیا یا به فارسی شبکه‌های اجتماعی، تکنولوژی بر پایه کامپیوتر است که اشتراک گذاری ایده ها، افکار و اطلاعات در قالب تصویر، متن یا صوت روی پلتفرم های مجازی را باری عموم افراد ممکن می کند. سوشیال میدیا شامل کدام شبکه ها می شود؟ سوشیال میدیا شامل فیسبوک، انستاگرام، یوتیوب، تلگرام و غیره می باشد که در افغانستان زیادتر از این شبکه هایی که در فوق نام بردم استفاده می کند. آیا از سوشیال میدیا امکان دارد کسب درآمد کنیم یا خیر؟ کسب درآمد از طریق فعالیت در سوشیال میدیا با سادگی امکان پذیر است. تنها کافی است که با اصول سوشیال میدیا مارکتینگ آشنایی داشته باشید و بدانید که چگونه باید تولید محتوا کنید. خیلی کامنت زیبا هم از آقای اخلاقی، سپاسگزار هستیم. بله، و کامنت بعدی هم از دوست عزیز ما خانم عاطفه سادات سجادی برای ما کامنت گذاشتن، گفتن سلام و وقت بخیر دارم خدمت هر دو مجری عزیز برنامه راه فردا. امیدوار هستم که جور و خوب و سرحال باشین که برنامه صبح فردا هست. و تشکری ویژه دارم از برنامه قشنگ و ناب شما، امیدوارم که همیشه بدرخشید. تشکر از انگیزه دادنتان برای ما و همین انگیزه های شما بیننده های عزیز هست که ما را هر روز وادار میکنه تا بتونیم بهترین ها را تقدیم شما کنیم. و گفته در مورد تکنولوژی، من به این نظرم که تکنولوژی جامعه را با داشتن اثرات اقتصادی و اجتماعی شکل می‌دهد. یعنی تکنولوژی ابزاری است که به وسیله آن می‌توانیم به اهداف خود دست یابیم که از نظر علمی تکنولوژی نتیجه نهایی تحقیقات یا همان دانش و اطلاعات است که با استفاده از این عوامل می‌تواند به یک محصول تجاری تبدیل شود. تشکری می‌کنیم از خانم سجادی که کامنت گذاشتن. بله، کامنت ها هم که زیاد هسته و چند تا کامنت دیگه هم میخوانیم و انشالله که وقت هم داشته باشیم. بله، کامنت بعدی هم از آقای یعقوب مهدیار هسته که گفته که تکنولوژی همانطوری که میدانیم به معنی هنر، مهارت و دانش است. بنان کاربرد ایرشگرفی نوشته کده، شاید شگوفایی باشه، در زندگی سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی و غیره دارد. از بخش ارتباطات شخصی گرفته تا اعلانهای عمومی همه با تکنولوژی میسر می‌گردد، یا کسب اطلاعات از هر سایت که بخواهی. در یک کلام گفته می‌توانیم که در دنیای فعلی زندگی بدون وجود تکنولوژی بسیار مشکل و سخت خواهد بود، یا شد بگویم ممکن نیست، یا نشد بگویم ممکن نیست. بله، تشکر می‌کنیم از آقای مهدیار همچنان. و کامنت ها هم که تمام شد و تشکری میکنیم از همه شما بیننده های عزیز که هر روز کامنت های زیبایتان را با ما شریک میکنیم و انشالله هم همیشه با ما همکار باشین. فعلا هم سراغ کلیپ خلاقیت میریم، در ادامه برنامه صبح فردا همراه ما باشین.